سلام به روی ماهتون. امروز میخوایم بریم سراغ کلمات آمونیمه. آمونیمه یعنی چی؟ یعنی هم نویسه ها و هم آواها. کلماتی که به لحاظ نوشتاری کاملا شبیه به همن و به لحاظ تلفظی اما با 2 یا 3 تا معنی متفاوت هستند. شاید این جور کلمات در بسیاری از زبانها، نه فقط زبان روسی، در بسیاری از زبانها هم وجود داشته باشند که امروز میخوایم به این دسته از کلمات بپردازیم و به شما کلی کلمه خوب هم آوا و هم نویسه آموزش بدیم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. کلمه اول، کلمه لوک. لوک میشه به معنی هم پیاز و هم به معنی کمان. برای تیراندازی، تیر و کمان رو میگن لوک. پس میبینی دقیقاً این کلمه به یک شکل نوشته میشه در زبان روسی و به یک شکل هم خونده میشه، اما 2 تا معنی متفاوت داره. هم به پیاز ما میگیم لوک و هم به کمان میگیم لوک. پس از این کلمه ها ما در زبان روسی تعداد شاید میشه گفت نه خیلی زیاد و نه خیلی کم داریم که من باید این کلمات رو یاد بگیرم. پس همیشه یادت باشه کلمه لوک هم میتونه به معنی پیاز باشه و هم میتونه به معنی کمان باشه. کلمه بعدی، کلمه کلوچ. کلمه کلوچ 3 تا معنی داره. 1 به معنی کلید، یعنی کلید رو ما به روسی میگیم کلوچ، اما معنی دیگه‌ای که کلید داره معنی چشمه آب هست. چشمه آب میشه همون کلوچ. پس کلوچ هم به معنی چشمه آبه و هم به معنی در واقع چیه؟ کلیده. اما یه دونه معنی دیگه هم داره. اگه دقت کرده باشید و یا دیده باشید نوت‌های موسیقی که برای نقشه خوانی مثلا میخوای ویولون بزنی، میخوای پیانو بزنی، اون نوت‌های موسیقی رو هم در زبان روسی بهشون کلوچ میگن. پس کلوچ در زبان روسی 3 تا کلمه است که برای اون واژه کلوچ رو استفاده میکنیم. واژه کلید، واژه چشمه آب و واژه نوت‌های موسیقی برای نقشه خوندن حالا آهنگ‌ها و موسیقی‌ها. پس با این کلمه که یک کلمه هم آوا و هم نویسه است هم در زبان روسی آشنا شدیم. و اما کلمه بعدی کلمه میر به معنی هم صلح دوستی و هم به معنی جهان. پس میبینی که این کلمه میتونه در زبان روسی 2 تا معنی داشته باشه. در بعضی جملات معنی صلح رو میده و در بعضی جملات هم معنی جهان رو میده. پس این هم یک هم آوا و یک هم نویسه در زبان روسی محسوب میشه. کلمه میر به معنی صلح و به معنی جهان. کلمه بعدی کلمه لونا 2 تا معنی داره. معنی اصلی لونا که شاید خیلی از شما این معنی رو شنیده باشید و این کلمه رو به معنی ماه هست. ماه میشه لونا. اما در زبان روسی بعضی موقع ها برای کسی که احساس میکنین مجنونه، کسی که در واقع دیوانه به نظر میرسه، روس‌ها براش کلمه لونا رو استفاده میکنن. پس کسی که دیوانه محسوب میشه یا به نظر میرسه رو بهش میگن لونا و به ماه هم میگن لونا. میبینی که به لحاظ نوشتاری هر دو دقیقاً به یک شکل نوشته میشه و به یک شکل هم تلفظ میشه، اما 2 تا معنی متفاوت در زبان روسی داره. پس با کلمه لونا
که یک هم آوا و یک هم نویس است اینجا آشنا شدیم. کلمه بعدی کلمه روچکا. قطعا این کلمه رو اکثر شما با معنی خودکار شنیده باشید، یعنی میدونید که خودکار به روسی میشه روچکا، اما دو تا معنی دیگه هم این کلمه داره و در دو جای دیگه هم از این کلمه ما استفاده میکنیم با معنای متفاوت. روچکا علاوه بر این که به معنی خودکار هست که یک وسیله تحریره، به معنی دستگیره هم هست. دستگیره های در رو بهش میگن روچکا. و یه معنی دیگه هم داره، دست های کوچیک. عموما در حالت محاوره برای کودکان استفاده میشه. کودکان دست های کوچولویی دارن و دست اونها رو بهش میگیم روچکا. پس که از در واقع روکا میاد. روکا به معنی دست، اما روچکا یعنی دستی که سایزش کوچیک باشه. پس کلمه روچکا در زبان روسی 3 تا معنی داره و یک کلمه هم آوا محسوب میشه. به معنی خودکار، به معنی دستگیره، حالا دستگیره در، و به معنی دست کوچولو یا همون دست کوچک. پس این کلمه رو هم یاد بگیر، 3 تا معنیشو که بتونی به درستی در زبان روسی از این کلمه استفاده کنی. و اما کلمه بعدی، به این کلمه دقت کن. در این کلمه به لحاظ نوشتاری کلمه یک شکله، اما تلفظ اون به لحاظ قرار گرفتن جای اودارنیه متفاوته. کلمه زامک و زامک. الان میبینی که این کلمه به لحاظ نوشتاری کاملا شبیه به همه، اما جای اودارنیش متفاوته. کلمه زامک که اودارنی روی قسمت آ هست به معنی قلعه است، اما کلمه زامک به معنی قفل هست که اودارنیش روی قسمت او هست. پس زامک به معنی قلعه و زامک به معنی قفل، قفل در یا قفل هر چیزی که حالا ازش استفاده میکنی. پس میبینی که این کلمه به لحاظ نوشتاری کاملا شبیه به همه، اما به لحاظ تلفظ و جای اودارنیه با همدیگه متفاوته و معنای متفاوتی رو پیدا میکنه. پس زامک به معنی قلعه و زامک به معنی قفل. این 2 تا کلمه رو هم یاد بگیر که با هم اشتباهش رو نکنی و بتونی به درستی از اونها در مکالماتت استفاده کنی. واژه بعدی که یک واژه هم آواست، واژه کران هست. کران هم 2 تا معنی داره، هم به معنی شیر آب هست، هم به معنی جره ثقیل هست. پس میبینی که این واژه در زبان روسی باز 2 تا معنی داره، شیر آب و جره ثقیل. پس کران در زبان روسی هم به معنی شیر آب و هم به معنی جره ثقیل. یه واژه هم آوا یا همون آنونیمی که در زبان روسی میتونی اون رو توی این دسته، یعنی دسته آنونیمی، یعنی دسته های در واقع هم آوا و هم نویسه جای بدی. و اما واژه بعدی، واژه لیست. لیست رو شاید خیلی از شما شنیده باشید. لیست 2 تا معنی داره. یک، به معنی برگ درختان. برگ درخت رو میگن لیست، اما برگه های کاغذ رو هم، ورقه های کاغذ رو هم بهش میگن لیست. پس لیست 2 تا معنی داره، هم به معنی ورقه کاغذ، برگه کاغذ، و هم به معنی برگ درختان. پس میبینی که این واژه دقیقاً هر دو هم به همین شکل نوشته میشه، اما با 2 تا معنای متفاوت. پس اگر دیدی لیست بعضی جاها به معنای ورقه کاغذ بود و بعضی جاها به معنی برگ درخت، تعجب نکن، فکر نکن داری اشتباه میبینی یا اشتباه میکنی. نه، کاملا داری درست میبینی و درست هم شنیدی. چرا؟ چون این واژه یک واژه هم آوا، هم نویسه یا همون آنونیمی هست. واژه بعدی واژه میش. میش به معنی موش و به معنی موس کامپیوتر. یعنی 2 تا معنی رو داره. اگه دقت بکنی دقیقاً موس کامپیوتر هم شبیه موش میمونه.
به خاطر همین دو تا کلمه دقیقاً به یک شکل نوشته میشه و در زبان روسی به یک شکل هم گفته میشه. کلمه میش به معنی موش و به معنی موس کامپیوتر. واژه بعدی که بعید میدونم خیلی از شما این واژه رو شنیده باشید، واژه پرو هست. این واژه پرو واژه‌ای هست که دو تا معنی داره. یک، به معنی پر پرنده هاست، یعنی اون پرای پرنده ها رو بهش میگن پرو. اما یه معنی دیگه هم داره. اگه دقت کرده باشید که قطعا خیلی از شما دیدید، یه سری قلموها هست که با پر هستن و با اونها می نویسیم. اونها رو هم در زبان روسی بهشون میگن پرو. یعنی این کلمه دو تا معنی داره، هم به معنی قلمی که حالت پره و برای نوشتار و تحریر استفاده میشه و هم پرنده ها رو میگن پرو. پس این کلمه هم جزء کلمه های هم آوا و هم نویسه محسوب میشه. واژه بعدی واژه پتوخ. این واژه هم نام خروس هست و هم نام یک قطعه فنی در دوچرخه که اون هم به معنی پتوخ هست. پس در واقع دو تا معنی داره. اگر شما دوچرخه دارین، احتمال داره این قطعه فنی که فکر میکنم تو قسمت دنده باشه بهش گفته میشه پتوخ، و یکی هم به در واقع خروس هم در زبان روسی پتوخ میگن. پس این واژه رو هم یاد بگیر که اگر این کلمه رو که فکر میکنم اون قطعه فنی توی حالا دوچرخه رو شاید نشنیده باشی، اگر همچین چیزی شنیدی نگی با این چیه و چرا دارن میگن پتوخ به معنی خروسه، نه، به معنی این قطعه فنی توی دوچرخه هم محسوب میشه. پس این هم یه واژه هم‌آواست. واژه بعدی واژه باباچکا. این واژه در زبان روسی سه تا معنی داره. معنی اول، معنی پروانه. پروانه در زبان روسی میشه باباچکا. اما یه معنی دیگه هم داره و اون کلمه پاپیون هست. اگه دقت کرده باشید، پاپیون هایی که مثلا توی مثلا کراوات اینها استفاده میشه یا روی لباس استفاده میشه، اینها رو بهش میگن باباچکا. اما یه معنی دیگه هم داره که شاید کمتر شما شنیده باشین، اما ورزشکارا این حالا کلمه رو میدونن و میشناسن. کلمه باباچکا یه نوع حرکت ورزشی توی مثلا یوگا، توی رقص، توی ورزش‌های رزمی کلمه باباچکا رو استفاده میکنن. یه حرکت ورزشی هست. پس باباچکا هم به معنی پروانه است، هم به معنی در واقع پاپیونه و هم به معنی یک حرکت ورزشی در ورزش‌های مختلف استفاده میشه. پس میبینی که هر سه به یک شکل نوشته میشن و به یک شکل هم تلفظ میشن، یعنی باباچکا، اما با معانی مختلف. واژه هم‌آوای بعدی واژه زبرا. زبرا به دو معنی، یک به معنی گورخر و یکی هم خطوط عابر پیاده. اون خطهای عابر پیاده رو بهش میگن زبرا. پس میبینی که زبرا هم دو تا معنی داره، خطهای عابر پیاده زبرا و گورخر هم زبرا. به لحاظ نوشتاری، به لحاظ تلفظی دقیقاً عین هم دیگر، اما با دو تا معنای متفاوت. واژه بعدی واژه گروشا. این واژه رو شاید خیلی از شما شنیده باشید. بله، گروشا به معنی گلابی هست، یه میوه خیلی خوشمزه که قطعا این کلمه رو گفتم خیلی از شما شنیدید. اما میدونستین که به کیسه بوکس هم روس‌ها میگن گروشا. پس گروشا هم به معنی گلابیه و هم به معنی کیسه بوکسه. شاید به خاطر اینکه کیسه بوکس شبیه گلابیه، به همین دلیل اسم مشترک براشون گذاشتن. پس گروشا به این دو معنی در زبان روسی استفاده میشه. واژه بعدی واژه پچ. به این واژه دقت کن. دو تا معنی داره ولی یه معنیش
ماهیت فعلی داره و یه معنیش ماهیت اسمی داره. پیچ توی زبان روسی به معنی پخت و پزه که فعل محسوب میشه، اما همین کلمه یک اسم ژنسگیرود یا یک اسم مؤنثه به معنی بخاری، تنور، اجاق. به این بخاری و تنور و اجاق کلمه پیچ رو هم میگن و به معنی پخت و پز هم موجوده، یعنی میشه ازش به عنوان یک فعل برای معنی پخت و پز استفاده کرد. پس این کلمه با بقیه متفاوته، چون هم میتونه ماهیت فعلی داشته باشه و هم میتونه ماهیت اسمی داشته باشه. واژه بعدی واژه شیشکا که بعید میدونم خیلی از شما این واژه رو شنیده باشید. واژه شیشکا در زبان روسی 3 معنی داره. 1. میوه های مخروطی شکل درخت کاج. حتما خیلی از شما دیدین این مورد رو. به اینها روسا میگن شیشکا. اما وقتی دستتون یا جایی از بدنتون ضربه بهش وارد میشه و ورم میکنه، یه برآمدگی حاصل از اون ورم ایجاد میشه، اون رو هم بهش میگیم شیشکا. اما یه معنی دیگه هم این کلمه در زبان روسی داره. معنیش چیه؟ ببینید، معنی دیگه شیشکا زمانی هست و زمانی شما از این کلمه استفاده میکنید که شخصی مثلا سر گنده تری داشته باشه، یا اصطلاحی که استفاده میشه توی زبان فارسی خودمون، مثلا یه آدمی که خیلی قدرتمند باشه، رئیس باشه، مثلا آدم کله گنده‌ای باشه، ما معادلش رو توی روسی میگیم شیشکا. پس آدم کله گنده، میوه مخروطی درخت کاج و ورم و حالا اون برآمدگی که ناشی از ضربه است، اینها همه در زبان روسی براش واژه شیشکا رو استفاده میکنیم. پس این واژه یک واژه هم‌آواست با این 3 معنی. واژه بعدی واژه نوشکا. نوشکا این واژه با 3 معنی داره. 1. این واژه به معنی پای کوچیکه، مثلا برای بچه‌ای که حالا نوزادن، بچه‌ها کلا که پاهاشون کوچولوئه، این کلمه استفاده میشه در حالت محاوره‌ای. از کلمه نوگا میاد به معنی پا. در واقع پس نوشکا به معنی پایی که کوچیک برای کودکان. اما یه معنی دیگه داره، پایه های صندلی، پایه های میز، اونها رو هم میگن نوشکا. یه معنی دیگه هم که داره، مثلا برای مواد غذایی، مثلا قارچ، اگه دقت کرده باشین اون قسمت پایه قارچ رو بهش میگن نوشکا، یا مثلا پای مرغ رو میگن نوشکا. پس این میتونه معنی های مختلفی داشته باشه. 1. پای کوچیک برای کودکان، پای مثلا مرغ یا پای قارچ، یا در واقع مورد بعدی پای صندلی و پای میز و حالا اشیا. پس با کلمه نوشکا و معنی های مختلف اون هم آشنا شدید. ممنونم از اینکه تا اینجا با من همراه بودید. اگر کلمه هم‌آوا یا هم‌نویسی که جزء این کلماتی نبود که من به شما گفتم، اگر میدونی برای ما حتما توی کامنت ها بنویس تا دوستان دیگه هم ببینن و از اطلاعات شما استفاده کنن. نظرتون رو در رابطه با این ویدیو برای من توی کامنت ها بنویسید. لایک، شیر و سابسکرایب یادتون نره. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ما رو به دوستان خودتون هم معرفی کنید، از من حمایت کنید. پکیج های ما رو که در فهرست پخش وجود داره حتما ببینید، آموزش های دیگه‌مون رو که میدونم قطعا برای شما بسیار مفید خواهد بود. ممنونم از همه شما و نگاه های زیباتون. همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.